بگیتی هر آن کس که نیکی نمود ره بندگی سوی یزدان گشود. به جز نام نیکو در این ره گذر از این زندگانی نماند اثر. درختی که گیرد همان برگ و بار به گرمای آلام شود سایه سار. مگر آدمی چون درختی بود بی ثمر سزد که به پایش نشیند تبر. مکن بد که جانت چو باد سحر کند ناگهانی ز جسمت سفر. مزن طعنه بر کس که روز پسین فلک با تو بازی کند این چنین. وفایی ندارد این سپهر بلند بود در کمین و به دستش کمند. عرض سلام و ادب و احترام خدمت شما بزرگواران، میهمانان